در عشق تو من تو هم تو من باش، یک پیرهن است گو دو تن باش، جان و همه آن تو شدم من، من آن تو هم تو آن من باش. عرض ادب و احترام دارم خدمت شما همینان عزیز و ارجمندم، بینندگان تلویزیون ایران فردا. خواهش کنم که یک لحظه مقدمه این فیلم رو نگاه بکنید. دانشجویان آمریکایی در رشته حقوق چی میگن؟ گوش کنید. We are students at Lamar University and we believe in peace. I support nomination of Samir for the Nobel Peace Prize. خب ملاحظه فرمودید سرکار خانم دکتر ساناز علی‌اصیل هم دیدید قضیه از این قراره هم میانونم که دانشگاه دولتی تگزاس به پیشنهاد مرکز مطالعات اعدام که شما باهاش آشنا هستید چون بارها با رئیس این مرکز با هم گفتگو کردیم، مبارزه جانانه رو شروع کردن علیه مجازات اعدام به ویژه در خود ایالات متحده آمریکا. اما اون چی که خیلی مهمه و با مملکت میهن ما پیوند داره این نامزد شدن خانم سامره علی نژاد، مادر گرامی که قاتل فرزندش رو در شهر نور بخشود و این اتفاق خیلی مهمه در تاریخ مجازات اعدام، چون بلافاصله بعدش صدها خانواده ایرانی به همین کار مبادرت کردند. در آخرین لحظه گاه در دقیقه 90 قاتلان فرزند خودشون رو بخشیدند در کمال بزرگواری و به این جهتی موج تازه‌ای شروع شد علیه مجازات اعدام، علیه مجازات اعدام که داشت یواش یواش قپش هم از بین میرفت. یعنی مراسم رو در خیابونها و در میدانهای شهرهای مختلف ایران برگزار میکردن، حتی از قبل بر تبل میکوبیدند و تبلیغات میکردن که مردم هم برن و این مراسم مشعشع رو تماشا بکنن. خیلی رقت انگیزه واقعا این اتفاق. ولی خانم سامره علی نژاد به نظرم کار درخشانی انجام داد، خیلی مهم، و ما خوشحالیم که یک دانشگاه آمریکایی ایشون رو نامزد دریافت جایزه صلح نوبل میکنه. اجازه که بریم به سراغ مدیر مرکز مطالعات اعدام در جهان سرکار خانم دکتر ساناز علی‌اصیل. دکتر علی‌اصیل تصویرتون هم دیدین، درود بر شما. درود به شما آقای میبودی گرامی و درود به همه بینندگان عزیز. خب شنیدم که حتی دانشجویان دانشگاه در رشته حقوق یک فیلم هم تهیه کردند و توضیح دادن که خانم سامره کی، سامره علی‌نژاد کی، چه کار بس مهمی انجام داده و چرا او باید نامزد جایزه صلح نوبل بشه. خیلی فوق العاده. ممکنه در این زمینه توضیح بدید به هموطنان؟ بله، این فیلمی که تهیه شده، البته قسمت اصلیشو صحبتایشو که بیشتر دانشجوها طولانی‌تر انجام میدن، دانشجوهای دوره فوق لیسانس دوره علوم جزایی علوم جنایی به عهده گرفتن و قسمت‌های دیگه، حتی ما مشارکت دانشجوها در همه رشته‌های مختلف دانشگاه بودن که خواستن بیان مشتاقانه به ما کمک بکنن و در این ویدیو حضور داشته باشن و فقط محدود به رشته حقوق و علوم جزایی نشد و خیلی مورد استقبال قرار گرفت از طرف همه دانشجوهای دانشگاه و اساتیدی بودن که اومدن و با ما همکاری کردن تا این ویدیو ساخته بشه. البته این ویدیو فقط جنبه این داشت که خب برخی از صحبت‌هایی که در خصوص خانم سامره علی نژاد شده به زبان فارسی هست و به زبان انگلیسی، گفتیم که شاید آشنایی کامل در مورد کار ایشون وجود نداشته باشه، به همین دلیل این ویدیو ساخته شد که بیشتر به نسل جوان در آمریکا این خانم شناسانده بشن و کار زیبای ایشون بیشتر و بیشتر مورد تقدیر قرار بگیره. خب خانم دکتر علی‌اصیل، چرا این همه کار یک مادر در ایران در آمریکا مورد توجه قرار گرفته؟ دلیلش چیه؟ ببینید، این کاری که ایشون انجام دادن در وهله اول ممکنه به نظر بیاد که فقط
جنبه داخلی داره و محدود به اعدام شاید در ایران و سایر کشورهای اسلامی میشه، ولی واقعا این چنین نبود. خب در ایران قتل عمدی مستوجب قصاص هستش که قصاص در صورتی که خانه در ارتباط من یه لحظه قطع شد، همینانم سعی میکنیم دوباره ارتباط رو برقرار بکنیم. بله ببخشید بفرمایید. بله بله بعد چند سال حبس تعزیری و دیه جایگزین اون میشه و خب در سایر کشورهایی که شریعه الله و کریمینال جاستیس اسلامی، نظام عدالت کیفری اسلامی هم وجود داره و از به همین منوال هست. به خاطر همین در وهله اول شاید به نظر بیاد که خب وقتی که خانم سامره علی نژاد میان و قاتل فرزند خودشون رو میبخشن، این میتونه فقط یک درس و آموزشی برای کشورهایی باشه که مجازات قصاص رو دارن، ولی نتیجه عمل این بانو نشون داد که واقعا این چنین نبوده و در کشور آمریکا هم که هنوز مجازات اعدام رو داره، کار ایشون جنبه آموزشی داشت و روزنامه‌های مختلف، مجلات مختلف کار و حرکت زیبای این بانو رو مورد پوشش قرار دادن، در گاردین، LA تایمز و سایر روزنامه‌ها و مجلات در مورد حرکت زیبای این خانم نوشتن و واقعا به نقد مجازات اعدام بار دیگه پرداختن و اینکه چرا باید این مجازات اعدام که مجازات نادرست و خشنی هست از جامعه و نظام‌های عدالت کیفری حذف بشه. و خب واقعا در آمریکا خب نظام عدالت کیفری نظامی سکولار هست، با بخشش اولیای دم مجازات اعدام تأثیر درش نداره و همچنان مجازات اعدام اجرا میشه. ولی دلیل این که ما میبینیم که در سال 2015 هستیم و همچنان در آمریکا مجازات اعدام وجود داره، یکی از اصلی ترین دلایلش ریتریبیوشن و جنبه سزادهی این مجازات هستش که این جنبه ما میتونیم ببینیم که کاملا ارتباط داره با خانواده مقتول. یعنی یکی از دلایلی که روش بحث میشه که اگر مجازات اعدام لغو بشه ممکنه مشکل ساز در جامعه بشه، افرادی هستن که عزیزانشون رو از دست دادن. این سوال مطرح میشه که آیا این افراد با لغو مجازات اعدام به دنبال انتقام جویی شخصی برمیان وقتی که در نظام حقوقی ما مجازات کافی وجود نداره؟ ولی خب مطالعات بسیاری شده که دیده شده حتی در آمریکا که این دوباره ارتباط برقرار. ببخشید روز میخوام بله ببخشید. در آمریکا که جنبه خصوصی بودن برای قتل عمدی وجود نداره و عفو خانواده مقتول تأثیر مستقیمی نداره در مجازات اعدام، ما میبینیم که در بررسی هایی که شده از ایالات مختلف از تگزاس گرفته تا کالیفرنیا، افرادی که عزیزانشون رو در اثر قتل از دست دادن، این افراد، بسیاری از این افراد خواهان مجازات اعدام برای قاتل فرزند یا عزیزانشون نیستن و مجازات اعدام و مجازات اشتباهی قلمداد می کنن. جالبه، خیلی جالبه. خب این نشون میده که واقعا درسته که جنبه عمومی داره مجازات اعدام و جرم قتل در آمریکا، ولی ما وقتی که بتونیم ثابت کنیم که واقعا دلیل، یکی از دلایل اصلی اجرای مجازات اعدام خواسته خانواده مقتول نیست، میتونه این یک قدم مثبت و یک قدم به جلو برای لغو مجازات اعدام واقعا یه انقلاب، یعنی این زن یه انقلاب کرد. فقط آماری به
دست ما رسته میخوام ببینم که شما که مدیریت میکنید مرکز مطالعات اعدام رو، این درسته که واقعا صدها خانواده بعد از کار سرکار خانم سامره علی نجات بچه قاتلان فرزندان خودشون رو بخشودن یا نه؟ بله، بر اساس آماری که به دست من رسیده در یک سال گذشته در ایران بیش از 300 نفر 300 کیس وجود داشته که در تمام این پرونده ها ما دیدیم که اولیای دم بخشیدن قاتل رو و قصاص انجام نشده و واقعا این یک قدم به جلو هست که حرکت این بانوی بزرگوار خانم سامره علی نجات هم تاثیر بسزایی در این امر داشته. بله بفرمایید. میخوام خانم دکتر ساناز علسی، میدونم که مرکز مطالعات اعدام خانم سامره علی نجات رو کاندید یا نامزد دریافت جایزه صلح نوبل کرد، بعد هم به پیشنهاد این مرکز دانشگاه تگزاس هم پذیرفت که این زن به عنوان کاندیدای جایزه نوبل معرفی بشه. این کار به طور رسمی صورت گرفت الان؟ بله، به خاطر اینکه وقتی که خب میخوان اسامی افرادی که برای نامزد شدن جایزه صلح نوبل فرستاده بشن، خب لا ببخشید متاسفانه امروز داره بدقلقی میکنه سیستم. ببخشید. بله بفرمایید. ببخشید. بله میگفتید شرایط ویژه‌ای میتونن این کار رو انجام بدن و افراد رو نامزد بکنن برای جایزه صلح نوبل و به شکل رسمی نامه از طرف دانشگاه فرستاده شده به نروژیان نوبل کمیته که البته من یک کپی از این نامه رو دارم در دستم. میتونی یکم جلوتر بگیرید؟ یکم جلوتر اگر دوست داشته باشید. بسیار براتون بخونم که خب بیشتر در مقدمه خطاب به نروژیان نوبل کمیته هست و در آغاز توضیح داده شده که خانم سامره علی نژاد چه کاری انجام دادن و چگونه حرکت ایشون میتونه برای پیس، برای صلح و برای دفاع از حقوق بشر نه تنها در جوامعی که از شریعه لا استفاده میکنن بلکه حتی در آمریکا میتونه واقعا باعث آموزشی باشه و جنبه آموزندگی داشته باشه. و در نهایت در پایان این نامه بررسی شده در خصوص میزان اعدام در ایران و تعداد افرادی که پس از این حرکت، حرکت زیبا، تصمیم گرفتن که قاتل عزیز بندانشون رو ببخشن. من هستم این حرکت کشور ما ایران شروع شد. خب کشورهای اسلامی، کشورهایی که پینال کدشون بر اساس شریعه لا هست، همه مجازات قصاص رو دارن و شاید کم و بیش هم مواردی بوده که در اون کشورها هم بخشش صورت گرفته برای اجرای مجازات قصاص، ولی اینکه یک مادری بیاد و این حرکت رو به این شکل شجاعانه انجام بده و رسانه های جمعی رو تحت تاثیر خودش قرار بده واقعا فوق‌العاده بود و من به عنوان یک ایرانی افتخار میکنم. ما هم افتخار میکنیم. خیلی تشکر میکنیم از دانشگاه دولتی تگزاس از بابت نامزد کردن یک بانوی ایرانی، مادر بزرگوار ایرانی. امیدوارم که خانم سامره علی نجات موفق به دریافت جایزه صلح نوبل بشه، چون در اون صورت دو ایرانی نامشون به عنوان برندگان جایزه صلح ثبت میشه، که یک خانم عبادی بوده، یکی خانم علی نجات. اجازه دید که با هم بخشایی از فیلمی که توسط همین دانشگاه تهیه شده ببینیم، خداحافظی کنیم با ساناز خانم علسی. باز هم با دکتر علسی خواهیم بود. دکتر علسی تشکر میکنم، سپاسگزار. مرسی از شما. فقط قبل از خداحافظی من لازمه که بگم که این حرکت زیبا رو آقای میبودی اینیشیت کردن و همیشه این موضوع رو ذکر نمی کنن، ولی خب واقعا اگر پیشنهاد ایشون نبود شاید
سنتر دیت پنالتی تگزاس هم به این نتیجه نمیرسید که حرکت این خانوم چقدر میتونه تاثیرگذار باشه در بخشش در مجازات اعدام. و ما امیدوار هستیم که تا اواسط ماه مارچ بتونیم ببینیم که این خانوم به شورت لیست جایزه صلح نوبل راه پیدا کرده. امیدوارم. تشکر میکنم. Today I want to tell you a story of forgiveness. The story of Samere Ali Nejad, a mother whose teenage son was killed 7 years ago, but she chose to show mercy to the killer. Her son's killer stood on a chair on the gallows, the noose around his neck. Hundreds crowded outside the jailhouse in a northern Iranian town to see if the mother, Samre, would exercise her right to kick the chair out from under him, to let him hang. But after 7 years of dreaming of revenge, Samre pardoned the killer of her son. That act has made her a hero in her hometown and internationally. Samira's act has been featured as one of 10 inspiring stories of extreme forgiveness in Reader's Digest. Samira removes the noose from around the neck of her son's killer. Samira told the Associated Press that retribution had been her only thought ever since her 17-year-old son was killed 7 years ago. Families of murder victims in Islamic criminal justice systems are often faced with the final word, the choice over whether convicted killers live or die. The Islamic law concept of retaliation, an eye for an eye. خب، امیران ارجمند اجازه بشه بریم به سراغ دکتر اسلام نوذری عزیز. دکتر نوذری چند وقتی که با ما درباره فرگشت صحبت میکنه، اولوسیون یا برآمدن انسان، برادن موجودات زنده بر کره زمین، این با مبحث خیلی مهمی رو مطرح میکنه درباره سیستم ارتباطی یا مکالماتی بین، خیلی مهمه، بین مجموعه اجزایی که در بدن انسان سرگرم کار، مثل گلبورهای سفید که حکم ارتش بدن رو بازی میکنن، حکم ارتش بدن رو دارن. و میخوام ببینیم که آیا اینا مثلا وقتی که آدم میخوره زمین، پاش میشکنه و سخونش میشکنه، ناگهان تمام گلبورهای سفید به هم شروع میکنن به فعالیت مضاعف، ساعت کاری بیشتری رو برای خودشون در نظر میگیرن و فعالیت میکنن تا زخم ما رو ترمیم بکنن یا استخوان ما رو یک جوری احیا بکنن. وقتی کارشون تمام میشه چجوری میفهمن که دیگه نباید استخوان سازی بکنن؟ آیا از طریق مغز متوجه میشن یا خودشون مستقلا عمل میکنن؟ دکتر نوذری درود بر شما. درود بر شما. حال شما خوبه؟ خوب هستم. خسته نباشی. ممنون. این گلبول‌های قرمز، گلبول‌های سفید که توی بدنن، تازه اینا اولا همشون با هم ارتباط دارن. این ارتباط به چه شکلی، چجوری اینا با هم مرتبطن در حالی که به طور مستقل و بدون به اصطلاح فرمان مغز کارشون رو انجام میدن؟ همینطور هست. به مغز ارتباطی نداره. بین مغز انسان و این سلول‌هایی که در رگ‌های شما هستن هیچ سیمی نیست. سیمکشی نشده. درست. که مغز بتونه از طریق اون سیمکشی با اونها تماس بگیره و به اونها دستور بده. درست. این سلول ها، این گلوبول های سفید، این سرباز های بدن برای مثال در شریان های انسان در حرکت هستند تا اینکه متوجه میشن یک جایی یک اتفاقی افتاده، عفونتی هست، میکروبی هست، مشکلی پیش اومده و بلافاصله با هم تماس میگیرن. اما این سلول ها که مغز ندارن، پس چطور با هم تماس میگیرن؟ دهان که ندارن، زبان که ندارن، چطور با هم حرف میزنن؟ برای اینکه متوجه این مسئله بشیم باید برگردیم به 4 میلیارد سال پیش. درست. 4 میلیارد سال پیش برای نخستین بار ارتباط
بین دو بکتری ایجاد میشه که در جلسه قبل در اون مورد صحبت کردیم. درست. این بکتری ها، این میکروب ها، این موجودات میکروسکوپی از دو زبان استفاده میکنن. یک زبان داخلی هست که بین خودشون هست و یک زبان خارجی هست که این میکروب ها با میکروب های دیگه‌ای که از نوع خودشون نیستن ارتباط برقرار میکنن. همونطور که گفتم زبان این ارتباط یک زبان شیمیایی هست. درست. یک ماده از بدن اینها خارج میشه، در محیط روی یک گیرنده هایی میشینه، گیرنده های میکروب دیگه و اون میکروب دیگه میتونه این مولکول ها رو ترجمه بکنه مفهومش چی هست. و اون زبان، در اون زبان اتم کربن نقش اساسی رو بازی میکنه. اگر ما حالا بیایم به طرف انسان، متوجه میشیم که سلول های بدن ما هم از همون زبان استفاده میکنن. یعنی این زبان رو ما از بکتری ها، از میکروب ها یاد گرفتیم، چون دقیقاً مکانیسم کارش همون هست و زیربناهش هم همون هست، همون زیربنا رو داره، همون ساختار رو داره. منتها طبیعتاً هرچی یک موجود دیرتر روی کره زمین ظاهر شده باشه، این زبانش غنی‌تر شده. همونطور که زبان فارسی به مرور زمان غنی‌تر شده، همونطور که زبان فرانسه یا هر زبان دیگری به مرور زمان ثروتمندتر و غنی‌تر میشه، زبان سلول‌ها هم غنی‌تر شده. بنابراین سلول‌های بدن شما برای تماس با هم هیچ کاری به مغز ندارن، مغز هم کاری به اونها نداره، خودشون با هم دیگه در ارتباط هستن و از همین زبان استفاده میکنن. منتها حروف این زبان به مراتب بیشتر از اونی هست که ما در 4 میلیارد سال پیش میبینیم. آه، متوجه شدم. خب کجا اینا متوجه میشن؟ مثلا همون مورد بعدی نیست، این وقتی که یه نفر میخوره زمین، پاش استخونه پاش میشکنه. خب بلافاصله این گلبول ها شروع به حرکت میکنن، گلبول های سفید، برای اینکه برن کمک بکنن، هم عفونت رو از بین ببرن، هم استخوان سازی بکنن. از کجا میفهمن که این ماموریت رو انجام دادن؟ چه قدرت ارادی در واقع به اونا میگه که این پروژه تمام شد، برگردی سر جاتون؟ دو مسئله اینجا پیش میاد برای پاسخ به سوال شما. یکی این که این مولکول هایی که اینها درست میکنن و اون رو پرتاب میکنن در محیط تا بشینه روی گیرنده های سلول های دیگه، این باید با سرعت زیر ثانیه انجام بشه. ببینید شما اگر به دست من نگاه کنید، من برای اینکه انگشتانم رو تکون بدم میلیون ها مولکول درست شدن و پرداخته شدن در همین فاصله به این کوتاهی. ببینید الان که من دارم با شما صحبت میکنم، زبان من که دارای 8 مایچه هست، 8 تای از اونها به استخون بستن، 8 تای اونها آزاد هستن. اینها به لطف میلیون ها مولکول در کمتر از 1000 ثانیه این حرکت رو برای من آماده میکنن تا من شما بتونم بگم حالم خوب هست یا عصر شما بخیر، چون این حرکت حرکت بسیار پیچیده هست. درست. برای اینکه این مولکول ها بتونن در این فاصله بسیار کوتاه شکل بگیرن، ساخته بشن و پرداخته بشن و بین این سلول ها پاس داده بشن به هم دیگه، تا اون زبان بتونه مفهوم خودش رو پیدا بکنه، تا ارتباط ایجاد بشه، ما آنزیم داریم. این آنزیم هست که واقعا یک چیز خارق العاده ای هست که در کره زمین اتفاق میفته. آنزیم ها بیشترشون پروتئین هستن، همشون نه، و اینها باعث میشن که دو تا اتم رو بگیرن و هم دیگه وصل بکنن. اگر شما دو اتم داشته باشید، ممکنه که میلیون ها سال بگذره اما بین اونها هیچ فعل و انفعال شیمیایی انجام نشه، بنابراین اون مولکولی که شما میخواید یا سلول شما میخواید درست نشه. آنزیم ها این مشکل رو برطرف کردن. یعنی اتفاقی رو که ممکنه در سالهای سال انجام نشه، در یک فاصله کوتاه اون رو انجام میدن. و اینها پروتئین هایی هستن که راز اونها در ژن های ماست، در دی ان ای ماست و اون رو از باکتری ها باز به ارث گرفتیم. برای اینکه اونها هم دقیقاً از همین مکانیزم استفاده میکنن، با همون فرمول و با همون ساختار. مسئله دوم حالا این تماس هست. فرض کنید یک قسمت از بدن انسان یک عفونت وارد شده، یک میکروب وارد شده. درست. این میکروب شروع میکنه به یک مواد سمی از خودش خارج کردن.
این مواد سمی میاد مینشینه روی یک سلول انسان که داره اونجا رژه میره، داره اونجا گشت میزنه در بدن شما، و به محض که این رو گرفت این رو ترجمه میکنه که این یک میکروب هست، و بلا فاصله یک مولکول هایی رو ترشح میکنه که اون مولکول ها میرن روی گیرنده های سلول های دیگری مینشینن که اونها رو خبردار میکنه و کار حمله شروع میشه. کار حمله شروع میشه و این میکروب ها میان تا این سلول های بدن شما، سرباز میاد تا این میکروب رو بخوره. اما این سلول که سرباز هست که دهان نداره چه کار میکنه؟ از یک شیوه استفاده میکنه که ما اون رو در آمیب میبینیم، که آمیب میلیاردها سال پیش روی کره زمین ظاهر شده، هنوز هم هستن، و دقیقا این مکانیزم رو ما از اونها به ارث گرفتیم. یعنی میاد و سلول فرم خودش رو عوض میکنه، حالت یک چنگک پیدا میکنه، این باکتری رو در دل خودش قرار میده و بعد جمع میشه، جذبش میکنه، میفرسته توی خودش، یعنی میکروب رو جذب میکنه، جذب میکنه، حالا تبدیل به یه سلول جدید میکنه یا چه کار میکنه؟ حالا اگر این میکروب رو فرض کنید که فقط بخوره، هضم بکنه و خارجش بکنه، شما مسموم میشید. پس چه کار میکنه؟ در داخل خودش این میکروب رو تجزیه میکنه و بسته بندیش میکنه و این بسته بندی رو یواش یواش تحویل سلول های دیگه میده. بنابراین هیچ وقت سم اون باکتری وارد بدن شما نمیشه. خوب توجه بکنید که در هیچ کدام از این مسائل مغز شما دخالتی نداره. و برای اینکه شما به جالب بودن این فرگشت واقعا پی ببرید، ما بایستی بریم به سراغ حیوانات دیگه. آیا این فقط منحصر به انسان هست؟ نه، شما دقیقا این رو در حیوانات دیگه هم میبینید. چرا؟ چون اونها هم مثل ما یک جد مشترک دارن. جد مشترک همه ما باکتری‌ها هستن. بنابراین حرکت پیچیده این سلول رو که قادر هست خودش رو باز بکنه، میکروب رو محاصره بکنه و بعد خودش رو ببنده، این رو بفرسته توی داخل بدن خودش رو، این رو ما میلیاردها سال پیش روی کره زمین دیدیم. حالا برای اینکه بینندگان شما متوجه صحبت‌های من بشن، یک مختصر صحبتی بکنم در این مورد که ما به عنوان انسان یک فرد نیستیم، ما خود ما یک جامعه هستیم. وقتی که ما در مورد فرض کنید مریم، در مورد بهروز، در مورد رستم، هر فردی صحبت میکنیم، اون فرد یک فرد نیست، اون فرد یک جامعه هست و اون جامعه قسمت بزرگش میکروب ها هستند و این میکروب ها با ما همزیستی میکنند و در طول فرگشت ما یک سری کارها رو برای ما انجام میدن، از جمله همین سلول های بدن ما، از جمله موتورخونه سلول های ما که تولید انرژی میکنه که این یک باکتری هست، از جمله سلول نر. سلول نر وقتی بدن مرد رو ترک میکنه و وارد بدن زن میشه، از بدن مرد خارج شده، اون سلول که اصلا دیگه با هیچی در ارتباط نیست، نه با مغز در ارتباط بود و از این به بعد حتی با خود اون بدن مرد هم دیگه در ارتباط نیست، چطور راه خودش رو پیدا میکنه؟ چطور میرسه به سلول ماده؟ خب دو جانو زدی تو همینجا رو داشته باشی، همینانم پس فردا حتما گوش بکنید به ادامه گفتگو همینجا. یادتون باشه ببینیم وقتی این جوهره مردانه و جوهره زنانه با هم ترکیب میشن، مغز که اراده ای نداری که، اینا میگردن هم دیگر رو پیدا میکنن و سلول ها، و بعد عمل لقاح یا آمیزش انجام میشه. تا برنامه بعد.